به کانال ذهن پویا خوش آمدید. ممنون میشم این کانال رو سابسکرایب کنید و اون رو با دوستان و آشنایان خودتون به اشتراک بگذارید. سپاسگزارم. کتاب خرد عادت‌ها راهی آسان و اثبات شده برای ایجاد عادت‌های خوب و از بین بردن عادت‌های بد. اثر جیمز کلیر. قانون سوم، ساده‌اش کن. فصل 11. به آرامی گام بردارید اما هرگز به عقب بر نگردید. در اولین روز کلاس جری یولزمن، استاد دانشگاه فلوریدا، دانشجویان عکاسی خود را به 2 گروه تقسیم کرد. او توضیح داد که تمامی افراد حاضر در سمت چپ در گروه کمیت قرار دارند. آنها تنها بر اساس مقدار کاری که تولید کردند نمره می‌گیرند. در روز پایانی کلاس تعداد عکس‌هایی که توسط هر دانشجو گرفته شده را جمع خواهد زد. 100 عکس معادل با نمره A، 90 عکس معادل با نمره B، 80 عکس معادل با نمره C و الی آخر. اما تمامی افراد در سمت راست اتاق در گروه کیفیت قرار دارند. آنها تنها بر اساس میزان خوب بودن کارشان نمره میگیرند. همین که 1 عکس را در طول ترم بگیرند کافی است، اما برای دریافت نمره A باید عکس نزدیک به ایدئال باشد. در انتهای ترم و در کمال تعجب مشاهده کرد که بهترین عکس‌ها توسط گروه کمیت گرفته شدند. در طول ترم این دانشجویان مشغول عکس گرفتن، آزمودن کمپوزیسیون‌ها و نورپردازی‌های مختلف، آزمودن روش‌های مختلف در اتاق تاریک و یادگیری از اشتباهات بودند. در مسیر گرفتن عکس‌های متنوع، آنها مهارت‌هایشان را پرورش دادند. در این میان گروه کیفیت گوشه‌ای می‌نشستند و درباره کار ایدئال گمانه‌زنی می‌کردند. در نهایت هم غیر از تئوری‌های تایید نشده و عکس‌های میان مایه چیز زیادی برای ارائه نداشتند. به سادگی می‌توان در مسیر تلاش برای یافتن برنامه بهینه تغییر گرفتار شد. سریع‌ترین راه برای کاهش وزن، بهترین برنامه برای عضله‌سازی، ایده ایدئال برای کسب و کارهای جانبی. آنقدر درگیر بهترین روش‌ها می‌شویم که هیچگاه همت نمی‌کنیم قدم برداریم. همانطور که ولتر اشاره کرده، بهتر بودن دشمن وضعیت فعلی است. این موضوع را در قالب تفاوت میان حرکت کردن و عمل کردن توضیح می‌دهم. هر دو ایده مشابه به نظر می‌رسند اما یکسان نیستند. وقتی در حرکت هستید، در حال طرح‌ریزی و استراتژی سازی و یادگیری هستید. این کارها همگی خوب هستند، اما به نتیجه ختم نمی‌شوند. از سوی دیگر، عمل کردن رفتاری است که به نتیجه منجر خواهد شد. اگر 20 ایده را برای مقالات آتی خود طراحی کنم، این یک حرکت است. اگر واقعاً بنشینم و یک مقاله بنویسم، عمل کردم. اگر به دنبال یک برنامه رژیمی بهتر بروم و تعدادی کتاب در این مورد بخوانم، حرکت کردم. اگر در واقعیت یک وعده غذای سالم بخورم، عمل کردم. گاهی اوقات حرکت مفید است، اما هیچگاه به خودی خود نتیجه‌ای تولید نخواهد کرد. مهم نیست که چند بار با یک مربی خصوصی صحبت کنید، چون این حرکت بدنتان را متناسب نمی کند. تنها اقدام به ورزش است که نتیجه مد نظرتان را به شما خواهد داد. اگر حرکت کردن به نتیجه منجر نشود، پس چرا این کار را ما انجام می دهیم؟ گاهی اوقات این کار را انجام می دهیم چون واقعاً به برنامه یا آموزش بیشتر نیاز داریم. اما در اغلب موارد به این خاطر سراغ حرکت می رویم که حس پیشروی را برای ما ایجاد می کند، بدون اینکه با خطر شکست مواجه شویم. اکثر ما متخصص اجتناب از نقد و منتقدین هستیم. شکست یا قضاوت عمومی حس خوبی ندارد. بنابراین دوست داریم از موقعیت‌هایی که به این شرایط منجر می‌شوند دوری کنیم. و همین بزرگترین دلیل گرایش ما به حرکت کردن و دوری ما از عمل است. می‌خواهیم شکست را به تأخیر بیاندازیم.
وقتی در حال حرکت هستید، خیلی راحت می توانید خودتان را قانع کنید که دارید پیشرفت می کنید. با خودتان فکر می کنید همین الان با 4 مشتری احتمالی صحبت کردم، خیلی خوب است، دارم در مسیر درست حرکت می کنم. یا درباره تعدادی ایده برای کتاب آینده‌ام فکر کردم، همه چیز دارد شکل می گیرد. حرکت به شما این حس را می دهد که در حال پیشبرد امور هستید، اما در واقع صرفاً خودتان را برای انجام کار آماده می کنید. وقتی آماده سازی نقش دفع وقت را پیدا کند، باید رویه خود را تغییر دهید. نمی خواهید که صرفاً برنامه ریزی کنید، بلکه قرار است گام بردارید. اگر دوست دارید بر یک عادت مسلط شوید، نکته کلیدی تکرار است. نه اینکه دنبال ایدئال باشید. لزومی ندارد که تمامی ویژگی‌های یک عادت جدید را ترسیم کنید. صرفاً کافی است آن را تمرین کنید. این اولین برداشت ما از قانون 3 است. کافی است که خودتان را وارد کار کنید. برای شکل دهی به یک عادت جدید چقدر زمان نیاز دارید؟ شکل دهی به عادت پروسه است که رفتار به تدریج و از طریق تکرار در شما نهادی نمی شود. هر قدر یک فعالیت بیشتر تکرار شود، ساختار مغز شما برای اجرای آن بهینه‌تر خواهد شد. عصب‌شناسان این پدیده را نیرومندسازی طولانی مدت مینامند که به تقویت ارتباط میان نورون‌های مغز بر اساس الگوهای جدید فعالیت اشاره می‌کند. با هر تکرار سیگنال دهی سلول به سلول بهبود می‌یابد و ارتباط عصبی نزدیکتر می‌شود. این پدیده که ابتدا توسط دونالد هب عصبشناس در سال 1949 توصیف شد، تحت عنوان قانون هب شناخته می شود. نورون هایی که با هم عمل می کنند با یکدیگر ارتباط دارند. تکرار یک عادت موجب تغییرات فیزیکی در مغز می شود. موزیسین ها دارای مخچه بزرگتری نسبت به افراد معمولی هستند که برای حرکات فیزیکی نظیر حرکت انگشت روی سیم گیتار و کشیدن آرشه روی ویولون ضرورت دارد. در حالی که ریاضیدان ها میزان ماده خاکستری را در لوب آهیانه‌ای پایین خود افزایش دادند که نقش کلیدی در محاسبه ایفا می کند. اندازه آن مستقیما به میزان تجربه فرد بستگی دارد. هر قدر ریاضیدان با تجربه تر و مسن‌تر باشد، میزان افزایش ماده خاکستری آن بیشتر است. وقتی دانشمندان مغز راننده‌های تاکسی لندن را تحلیل کردند، متوجه شدند که هیپوکامپ آنها، یعنی منطقه‌ای از مغز که با حافظه فضایی درگیر است، بسیار بزرگتر از افرادی است که راننده تاکسی نیستند. جالبتر این که با بازنشسته شدن راننده اندازه هیپوکامپ او کوچکتر می شود. همانند عضلات بدن که به تمرین منظم واکنش نشان می دهند، بخش‌های خاصی از مغز در صورت بهره برداری تقویت و در صورت رها شدن تضعیف می شوند. البته خیلی پیش از این که عصب‌شناسان سراغ این موضوع بروند، اهمیت تکرار در شکل دهی عادت‌ها شناخته شده بود. در سال 1860 فیلسوف انگلیسی به نام جورج لوئیس اشاره کرده که یادگیری یک زبان جدید، نواختن یک ساز یا اجرای حرکاتی که به آنها عادت نداریم دشواری زیادی دارند. زیرا حواس ما باید از مسیرهایی عبور کند که هنوز ساخته نشدند و جا نیفتادند، اما فقط با تکرار مداوم است که این مسیر کوتاه می شود و دشواری از بین می رود. اقدامات ما آنقدر ناخودآگاه می شوند که می توانند حتی در صورت مشغولیت ذهن به چیزهای دیگر نیز انجام بگیرند. هم منطق و هم اسناد علمی بر روی این موضوع توافق دارند. تکرار فرمی از تغییر است. هر بار که یک عمل را تکرار می کنید، یک مدار عصبی به خصوص و مرتبط با آن عادت را فعال می کنید.
بدین ترتیب تکرار صرف یکی از کلیدی ترین گام هایی است که می توانید برای کدگذاری یک عادت جدید بردارید. به همین دلیل دانشجویانی که تعداد زیادی عکس گرفته بودند توانستند مهارت‌هایشان را بهتر از دانشجویانی که صرفاً درباره عکس‌ها ایدئال پردازی و تئوری پردازی می‌کردند پرورش دهند. یکی از گروه‌ها مشغول فعالیت بود و دیگری صرفاً یادگیری منفعلانه داشت. یکی عمل می‌کرد و دیگری حرکت. تمامی عادات مسیر مشابهی را طی می‌کنند و از تلاش و زحمت به رفتار ناخودآگاه می‌رسند که این پروسه را اتوماتیسیته می‌نامند. اتوماتیسیته قابلیت اجرای یک رفتار است بدون اینکه درباره هر مرحله از آن فکر کنیم، یعنی زمانی که ذهن ناخودآگاه ما امور را در دست می‌گیرد. این شرایط چنین شمایلی دارد. در واقع در این قسمت از کتاب نموداری آورده شده که محور افقی مربوط به تکرار هست، محور عمودی اتوماتیسیته و منحنی که رسم شده یک در واقع منحنی هست با تقعر رو به پایین. روی این منحنی 3 نقطه A, B و C به ترتیب از محل تلاقی دو محور نامگذاری شده و در واقع در نزدیکی های نقطه C خط افقی رسم شده موازی با خط تکرار که خط عادت نامگذاری شده و توضیحات نمودار به این ترتیب هستش که در ابتدا یعنی نقطه A یک عادت به مقدار زیادی تلاش و تمرکز نیاز داره تا انجام بشه. پس از چند تکرار به نقطه B میرسیم، یعنی ساده تر میشه اما کماکان به توجه آگاهانه نیاز داره. با تمرین کافی یعنی رسیدن به نقطه C عادت بیشتر به سمت ناخودآگاه و اتوماتیسیته میره. با گذر از این مرز یعنی خط عادت رفتار میتونه کم و بیش بدون تفکر انجام بگیره، یه عادت جدید شکل گرفته. در ادامه خواهید دید که محققین میزان اتوماتیسیته در یک عادت واقعی نظیر پیاده روی روزانه به میزان 10 دقیقه را رهگیری کردند. شکل این نمودارها که دانشمندان آنها را منحنی‌های یادگیری می‌نامند، یک حقیقت مهم را درباره تغییر رفتار افشا می‌کنند. عادتها بر اساس تعداد دفعات وقوعشان شکل می‌گیرند، نه بازه زمانی که رخ می‌دهند. یکی از رایج‌ترین سوالاتی که میشنوم این است که ایجاد یک عادت جدید چقدر زمان میبرد؟ اما سوال واقعی افراد باید اینگونه باشد که چقدر باید یک کار را تکرار کنم تا عادت جدیدی شکل بگیرد؟ منظور تعداد تکرارهای مورد نیاز است تا یک عادت به صورت ناخودآگاه در شما شکل بگیرد. در زمینه شکل دهی به عادت گذر زمان نمیتواند برای شما جادو کند. فرقی نمی کند که 21 روز یا 30 روز یا 300 روز گذشته باشد. آنچه اهمیت دارد نرخ تکرار یک رفتار است. می توانید یک کار را 2 بار طی 30 روز انجام دهید یا همان کار را 200 بار تکرار کنید. این تعداد دفعات وقوع است که تفاوت را رقم میزند. عادتهای کنونی شما در پی صدها اگر نگوییم هزاران تکرار جا افتادند. عادتهای جدید نیز به همین میزان تکرار نیاز دارند. باید تلاش‌های موفقیت آمیز را به تعداد کافی و متوالی داشته باشید تا رفتار کاملا در ذهنتان جا بیفتد و از خط عادت عبور کنید. در عمل مهم نیست که چقدر طول می‌کشد تا یک عادت در ناخودآگاه شما جای بگیرد. نکته مهم اقدامات مورد نیاز از سوی شما برای پیشروی بیشتر در این زمینه است. اینکه یک اقدام کاملا خودکار و ناخودآگاه باشد اهمیت کمتری دارد. برای ایجاد یک عادت باید آن را تمرین کنید و مؤثرترین راه برای عملی کردن یک رخداد این است که به قانون سوم تغییر رفتار مقید بمانید. آن را ساده کنید.
فصول پیش رو به شما نشان می‌دهند که چطور باید چنین کاری را انجام دهید. خلاصه فصل: قانون سوم تغییر رفتار میگوید آن را ساده کنید. مؤثرترین فرم یادگیری تمرین کردن است، نه برنامه ریزی. بر روی عمل کردن تمرکز کنید، نه حرکت کردن. شکل دهی به عادت پروسه‌ای است که در آن رفتار به تدریج و از طریق تکرار به سمت ناخودآگاه حرکت می کند.